بخوانید جان من شعر و غزل را، بکن اندیشه پیک اجل را. سر و سینه مزن در راه شیطان، که فردا می شوی آخر پشیمان. بروی خواهرم در راه اخلاق، بسر کن خواهرم یک چادر پاک. که بعضی نوجوانان گرگ و مارند، ز دنبالت همیشه در شکارند. ندارند فکر خواهرهای خود را، نمی خواهند به خود فحش و فجور را. ندارد رحم دادر با برادر، که گویا هر دو باشند از دو مادر. همه مهر و وفا آخر همین است، بدانید جای ما زیر زمین است. به حسرت ها همه در زیر خاکند، زن و فرزند آنها سینه چاکند. چون این است قانون این بار فانی، تو هم ای جان مهمان جهانی. بگفتم از کلام کبریایی، که شاید خواهرم با خود بیایی. به پاکی یاد می آریم خدا را، ثنای بی عدد آن مصطفی را. نماز چون کاسه پرآب نوش است، که جنت با عبادت در فروش است. به اخلاق بودن ما فخر و عار است، که فردا نزد حق پر اعتبار است. کشا چشمی به عمر نوجوانی، بشو آماده بحر امتحانی.